پشکو، دید شما نسبت به فعالان اپوزیسیون یا بهتر بگم فعالان سیاسی در اعتراضات 1401 چه بود؟ آیا در این اعتراضات از جامعه LGBT و مطالباتشون حمایت شد؟ ببینید، من اگر بخوام واقعیت رو بگم، متاسفانه از سمت فعالین و از سمت جناح‌ها، احزاب و اپوزیسیون تلاش بر این بود که در این مدت انقلاب ژنجیان آزادی که افراد کویر دیده نشن و یا به حاشیه کشونده بشن، مثل همیشه، مثل سالهای سال که افراد کویر تلاش میکردن فعالیت خودشون رو داشتن، چه در داخل چه در خارج. متاسفانه ما شاهد این بودیم که در رسانه ها اونطوری که باید به فعالیت این افراد یا دستگیریشون یا خبرهای مربوط به این جامعه پرداخته بشه نشد، و یا در سمینارها، در تجمعاتی که برگزار میشد در خارج از کشور هم بیشتر به این شکل فضا به این شکل بود که افراد کویر حضور نداشته باشن یا حضورشون رو خیلی کمرنگ نشون بدن. ولی با این وجود افراد کویر به صورت کاملا مستقل، چه در داخل چه در خارج، بدون هیچ حمایتی فعالیت‌های خودشون رو نشون دادن و میشه گفت که برای اولین بار به شکل کاملا رادیکال، به شکل کاملا مشخص در خیابان‌ها چه در داخل کشور، از شهرهای مختلف مثل شهرهای کردستان، از مهاباد، سنه، کرماشان تا عراق و تهران و شهرهای دیگه با پرچم LGBT به صورت تکی و گروهی بیرون اومدن و همچنین در خارج از کشور هم در اکثر تجمعات و تظاهرات حضور داشتن. میخوام سوالی که با نیما رضوانه در موردش گفته بود کردم رو هم از شماها بپرسم. در واقع نیما در گفتهاش از تلاش و همکاری جامعه LGBT ایرانی داخل و خارج از ایران گفت و نسبت جامعه LGBT با جنبش زن زندگی آزادی رو در فمینیستی بودن این جنبش اعلام کرد که اهداف اون شامل مبارزه علیه مردسالاریه. شما در این رابطه چی فکر میکنید؟ ببینید، شعار مترقی ژنجیان آزادی فقط برای زن، یعنی به اون شکلی که ما در جامعه تعریف میکنیم نیست. یعنی میشه گفت افراد کویر، جامعه کویر بسیار خوب از این شعار و از این فلسفه متوجه شدن، چرا که نقطه مخالف و روبروی مردسالاری و سرمایه‌داری مدرن هستش که سالهای سال این شعار چه توسط زنان چه توسط کویرها در رژاوا و در کشورهای اطراف و خیلی از جاهای جهان داده میشد، اما مشخصا این دفعه در ایران هم این شعار توسط افراد کویر سر داده شد. ما شاهد بودیم که شبنامه هایی پخش شد، اعلامیه هایی پخش شد، مانیفست هایی کاملا جامع توسط افراد کویر منتشر شد که با این حال که متاسفانه میشه گفت از طرف میدیا و از طرف کانال های احزاب و جناح ها خیلی از اوقات بایکوت میشد، ولی تونستن خودشون رو نشون بدن و در صف اول تظاهرات و اعتراضات باشند.